آدم‌ها رو از روی رفتارشون قضاوت نکن. از روی انتخاباشون قضاوت کن. انتخاباشون بهتر از هر چیزی شخصیتشون رو لو میده. خیلی وقتا فکر میکنیم که میتونیم آدم‌ها رو از روی رفتارهای روزمرهشون قضاوت کنیم. اما واقعیت اینه که انتخاباشون بیشترین و دقیق‌ترین اطلاعات رو دربارشون به ما میده. رفتار ممکنه تحت تاثیر لحظه‌ها و شرایط مختلف باشه، ولی انتخاب‌ها همیشه نشون دهنده چیزی عمیق‌تر از شخصیت فرده. وقتی کسی انتخاب میکنه با چه کسی وقت بگذرونه و نزدیک بشه یا چه مسیری رو تو زندگی انتخاب کنه و دنبال کنه، این انتخاب‌ها بیشتر از هر چیزی میتونن شخصیت واقعیش رو نمایان کنن. بنابراین به جای قضاوت بر اساس رفتارهای سطحی به انتخاب‌ها توجه کنید. این انتخاب‌ها هستن که واقعیت فردیت و جهانبینی آدم‌ها رو به ما نشون میدن. انتخاب‌ها همیشه بیشتر از رفتارها شخصیت یه نفر رو فاش میکنه. آدم‌ها رو از روی انتخاب‌هاشون قضاوت کن، نه از روی ظاهر یا رفتارهای روزمره‌شون. اون چیزی که انتخاب میکنی بهترین آینه‌ایه که میتونی نشون بدی کی هست. باور